بسم الله الرحمن الرحیم. منطق توحیدی یگانه. 777 راز توحیدی. مؤلف استاد علی اکبر خانجانی. حق آمد و باطل رفت و باطل قرار بود که برود. خداوند. بسم الله الرحمن الرحیم. 1 و 2. آنچه نزدیک آمدستی دور شد، ظلمت اندر مطلق خود نور شد. چون که ابلیس اهل بیت یار گشت، گشت ملعون و ز یارش دور شد. اهل تقوا چون بپرهیزد از او، قرب درگاه آمد و منصور شد. گرچه واصل در حضور دلبر است، دل بداد و نزد او مهجور شد. شب چو کامل شد به ظلمت در سحر، بهر فتح روز نو مأمور شد. کافران راوی و راه مؤمنند، مؤمن اندر کافران مقتور شد. گر رهیدی زین همه چون و چرا، هرچه ناجور است با تو جور شد. این کنم یا آن کنم را چاره نیست، در قبول اختیارش زور شد. فاسقان عاشق کشی فرزانه اند، عاشق هم در فاحشی مجبور شد. اشک نوزاد از خروج گور بود، تا به پیری جاری اندر گور شد. اشک وصل و هجر آب کوثر است، جان را تطهیر خود همشور شد. بس که شیرین آمده طعم فنا، تلخی افیون و می مستور شد. چون شراب زنجبیلی آتش است، توشه اهل قبور کافور شد. چون زمان آمد به پایان شد روان، اول و آخر یکی منظور شد. وصل و هجران در دم است و بازدم، هر دو بر باد است پس یک جور شد. آنکه لبریز آمد از نور حیات، راه روشن گشت و سوی طور شد. چون که عقل آمد به جوش از جهل خود، سیر مجنونی او مفکور شد. تا که حوری آمد اندر دوزخی، دیو گشت و تا ابد مخمور شد. یک نظر اغوا نمود ابلیس را، آدمی تا خود چه سان دستور شد. ذره نابود راز بودن است، پیل از تنهایی جفت مور شد. تا که فرهاد آمد از شیرین به شور، شوری شیرین جمال حور شد. چون چنین است سنت جاوید یار، عقل و دانش در برش معذور شد. اغنیایند زایران خانه اش، عاشق رویش فقیر و کور شد. صور اسرافیل ما هست آسمان، همچو نیلوفر به شبها صور شد. چون گنه بر اصل خود رجعت نمود، اکمل معصیت و مغفور شد. آنکه از خود رفت در آغوش یار، در دل هر ذره ای مذکور شد. غرق یاد یار هم خود یار گشت، بوالعجب کم حافظی بی جور شد. چون صمد آمد وجود آدمی، این چنین دریوزه کیش و بور شد. علم باشد راوی جهل و فسون، ظلمت اندر واژه ها منشور شد. چنگ خنیاگر چو بر قلبش کشید،
بهر شورش بستر ماهور شد. بی نظر باشد عزیز ماورا، چون نظر بر دون کرد منظور شد. شب چو روز آمد حریم افتراست، ظلمت از شرم و حیا منفور شد. بس که از دادش رفیق و همدم است، معنی یکتاییش مستور شد. نظم جادویی این رزم کبیر، بس که مقبول آمده منصور شد. شهد انگوری ز غوره سر زده، تلخی باده هم از انگور شد. تلخی و شیرینی و ترشی و شور، حاصل کارخانه ای از نور شد. بس که پیر است و قدیم این یار ما، شد جوان و این چنین مشهور شد. مطلق مختار این هستی مست، زین همه چون و چرا معذور شد. مطلق مردانگی است و ولی، دختر مکاره مستور شد. هرچه سهلت می نماید شد محال، مطلق ناممکنت میسور شد. لذت و شیرینی عشرت تو را، زهر اندر باده و وافور شد. هر که لای چرخ این اضداد مرد، امر درویشی وی مقدور شد. هیچ تکراری در این عالم مبین، تارهای زلف او سنتور شد. منکر عشق رفیقی بی ریا، در میان فاسقان مزدور شد. شرق از نورش سیه رویی شده، غرب از کم نوری او بور شد. هر که آمد در طریق عاشقی، در گروه فاسقان محصور شد. رنج او شد صحت و مستی ما، هر که زان بگریخت خود رنجور شد. ذره ذره چون علف ها را چرید، ذره ذره در خم ساطور شد. آنکه خود در چاه نیامد با خلوص، قهر چاه اسفلین مقهور شد. آنکه پا بر هر دو عالم زد عجب، در دو عالم اهل عیش و سور شد. این خبرها نی مرا از مکتب است، صوت اسرافیل اندر صور شد. من چه گویم زین فسونگر ای پدر، چون پدر شد خصم پور و پور شد. آنکه فارغ آمد از بالا و پست، وه زمین بر آسمان مزبور شد. عدل یارم چون به مطلق سر کشید، ظلمت اندر نور اعلی نور شد. هر کجا هستی همانجا دلبر است، حال را دریاب فردا دور شد. هر که دلتنگ است و ناراحت ز یار، چون که آمد نزد ما مسرور شد. غصه را گو نزد من آ ای عزیز، غصه ها در قصه ام غمسور شد. چرخ در تاب است و تابت اندکی، هستی کمتاب چون بلغور شد. چون که نور مستقیم رهزن شده، هم بشر در صنع آباژور شد. یار من چون ساکن چشم من است، صورتم در صورتش محصور شد. چون دو چشمش هست در هر صورتی، نیم نگاهش در دو معنا طور شد. سحر چشمش چون سحرگه شد جلی، همچون موسی هستیم من کور شد.
عاشقش در شب شکار چشم اوست، چشم خفاشی ما شب کور شد. چون جمادی در فراق یار سوخت، جوهر حیوانی در کربور شد. یک نظر بنموده بر حال لجن، آن یکی عیسی و این تیمور شد. صورتی، قلبی، برگ هر گیاه، صنعت جذب حیات از نور شد. قلبها عکاس روی دلبرند، صورت هر کس چنین فیگور شد. بت پرستی سنت یار آمده است، زین نظر از بهر ما مقدور شد. چون که تخت یار ما بر آب بود، آن رخ بیتای او مجذور شد. زان تجلی قامت یارم شکست، زین شکستن نیستی مکسور شد. چون که بشکست قامتم در قامتش، قلب ظلمت را شکست و نور شد. قامت بشکسته اش در آب رو، صورت آدم عذابش نور شد. گر نبودی آنچنان بشکستنی، آدمی کی این چنین مغرور شد. در قیام قامت آن راست پی، آدم کژ از رخش معذور شد. آن که بیند راستی قامتش، همچو سروی قامتش مکسور شد. این چنین بشکستگی و راستی، در سجود حیدری مأمور شد. سحر سبحان است این زیبای ما، این غزل هم لاجرم محصور شد. عقل اضدادی ما هم شد شهید، تا ابد با واحدش محشور شد. بس که شاهد غرق شرم است و حیا، هستی مشهود لخت و عور شد. مهر ختم غنچه لبهای یار، بر لبانم در جهان مشهور شد. کام ما اندر دو حالت شد به کام، یا که نزدیک آمده یا دور شد. چون که می گوید بگو لب بر لب است، تا که گفتا هان مگو مستور شد. کار ما دلدادگی و دلبری است، غیر از اینش کی مرا منظور شد. تا که او ختم کلام آورد پیش، ناله های عاشقان در سور شد. خادمان عشق باشند فاسقان، دوست و دشمن همچنین یک جور شد. چون که شاهد واحد است و بی نظر، چشم مشهودی او مجذور شد. فرق چشمان تو آمد چون به سر، پس علی از قاتلش مسرور شد. آن که زلف پیش از او برکنده ای، فرق بی فرقی بر او دستور شد. چون دو چشمت مات شد اندر احد، این زمین و آسمان محشور شد. در شهادت مات می گردد نگاه، زین نگاه یکتاییش مأمور شد. گر چنین است آن طریق مستقیم، جمله عالم سر به سر مغفور شد. شرح مطلق بود و سلطان غزل، کل قرآن زین اثر منصور شد. بسم الله الواحد القهار. صفر، این است یگانگی. یک به اضافه صفر. دوست دشمن است، متحد متضاد است،
شک یقین است. خالق مخلوق است. خویش غیر است. دنیا آخرت است. باید نباید است. علت معلول است. راست دروغ است. مرگ زندگی است. خیر شر است. تن روان است. ماده معناست. یکی دوتاست. بود نبود است. آنچه که هست نیست و آنچه که نیست هست. این است یگانگی. یک به اضافه یک به اضافه صفر. زندگی ارزش زیستن ندارد. آنکه چنین میگوید درست در همان حال و بسیار شدیدتر از مخاطبش زندگی را میپرستد. درست به همین دلیل مخاطب را میخنداند و لحظه ای بعد خود نیز میخندد. او حتی ممکن است فردای آن روز خود را حلق‌آویز کند. درست به همین دلیل همه اطرافیانش وی را لعن می کنند از فرط این همه حقه بازی و رذالت، هرچند که جملگی در دلشان او را به خاطر این همه شهامت و جنون می ستایند. این است یگانگی. دو به اضافه یک به اضافه صفر. هیچ کس جز خود را دوست نمی خواهد، حتی ذره‌ای. همنشینی با دیگران فقط به این منظور است که انسان بتواند خودش را دوست بدارد و نه دیگران را. آنی که در این امر کاملا توفیق یافت و در دوست داشتن خود به یقین رسید انزوا می‌گزیند. این است یگانگی. سه به اضافه یک به اضافه صفر. هرگاه که مقدسات مسخره شد و مسخرگی قداست یافت، گریه خنده آور شد و خنده مبدل به گریه گشت. عدالت رخ نموده است و مقتول راضی است. این است یگانگی. چهار به اضافه یک به اضافه صفر. انسان تا خود را باور نکرده در میان است. آنکه خود را باور کرد دیگر دیده نمی شود. این است یگانگی. پنج به اضافه یک به اضافه صفر. در کنار هر چیز و واقعی و نیز هر کسی یک ایستاده است و کمی آن طرفترش یک صفر در حالی از مه و غبار در انتظار است. این است یگانگی. شش به اضافه یک به اضافه صفر. بود و نبود هر کسی و هر چیزی به همان شدت گریه آور و خنده آور است، امید بخش و مأیوس کننده. این بدان دلیل است که وجود غرق در عدم است و آنچه که نیست به آنچه که هست میخندد. این است یگانگی. هفت به اضافه یک به اضافه صفر. انسان آرزوی نابودی کسی یا چیزی را می کند که شدیداً دوستش دارد. به همین دلیل خداوند نابوده است و درست به همین دلیل انسانها می میرند، زیرا هیچ کس نیست که محبوب نباشد. این سر تباهی و فناست. این است یگانگی. هشت به اضافه یک به اضافه صفر. هر چیزی مورد بی نهایت نظر قرار دارد. این نظرها از هستی جاودانه تا نابودی ابدی را برای آن چیز آرزو می کنند و بدین گونه هر چیزی از بود تا نبود در جریان است. این است یگانگی. نه به اضافه یک به اضافه صفر. از ماده تا معنای هر چیزی همان درجات بود تا نبود آن چیزند. هر معنایی جلوه‌ای از عدم وجود آن چیز است. این است یگانگی. ده به اضافه یک به اضافه صفر. فهم یگانگی هر چیزی همان فهم پوچی و نیستی آن چیز است. به همین دلیل یگانگان و یگانه پرستان و یگانه گویان محکوم به عدم می شوند. این است یگانگی.
11 به اضافه 1 به اضافه 0. کافران خدا را خالصانه تر می پرستند. به همین دلیل اکثریت قریب به اتفاق مردمان کافر آفریده شدند. افسوس که این کافران بر اخلاص خود آگاه نیستند. این است یگانگی. 12 به اضافه 1 به اضافه 0. خود آگاهی دشمن عشق است. عاشقان جملگی دیوانه اند. این است یگانگی. 13 به اضافه 1 به اضافه 0. کار جهان اگر فقط به عقل و علم می بود، جهان هستی غرق در سکون و انجماد مطلق می بود و جاودانگی صور. ولی اگر فقط به عشق می بود، اصلا چیزی وجود نمی یافت. کار با هر دو است. این است یگانگی. 14 به اضافه 1 به اضافه 0. اگر انسان صادق می بود، هیچ یک از اطرافیانش را زنده نمی گذاشت و نهایتاً خودش را. بدین گونه است که هیچ کس زنده نیست به باطن. این حاصل صدق باطنی یا ریاکارانه بشر است. این است یگانگی. 15 به اضافه 1 به اضافه 0. آدمی به ظاهر هرچه هست، به باطن ضد آن است. این است یگانگی. 16 به اضافه 1 به اضافه 0. انسان اگر بخواهد به یک بار راست بگوید، هیچ کس را یارای تحمل کسی نخواهد بود، بلکه اندک اندک راست میگوید و آخرین حرف راستش را با مرگ میگوید. این است یگانگی. 17 به اضافه 1 به اضافه 0. دو نوع خویشتنداری وجود دارد: کافرانه و مؤمنانه، عاشقانه و عاقلانه، بی ادعا و با ادعا، در خفا و آشکار. این دو روش از رابطه است بر حسب دو شرایط متفاوت. آنکه خویشتنداری از هر دو نوع است، تنهای تنهاست، خداست. این است یگانگی. 18 به اضافه 1 به اضافه 0. همه ریاکارند، یعنی اهل رویت و نمادند، چون وجود دارند. بزرگترین آرمان ذاتی بشر نامرئی بودن است. این است یگانگی. 19 به اضافه 1 به اضافه 0. بزرگترین توهم و دروغ همانا تغییر است. پارمنیدز. این است یگانگی. 20 به اضافه 1 به اضافه 0. هراکلیت بانی فلسفه تغییر و تحول و مرگ و فنا بود. او معروف به حکیم گریان بود. آیا او احمق نبود؟ از چه رو فلسفه ای گریه آور بنا نهاده بود؟ این است یگانگی. 21 به اضافه 1 به اضافه 0. مسیح از عشق خود به مردم بالاخره پس از 2000 سال پشیمان شد و از زبان کسی به نام نیچه خود را به باد سرزنش گرفت. این است یگانگی. 22 به اضافه 1 به اضافه 0. کسی که خود را شناخت، خدا را شناخت. آیا بهتر نبود که می گفتند هر کسی خودش خداست؟ در این صورت در نبرد خدایان همه به قتل می رسیدند و فقط یک خدای بی خود باقی می ماند. ولی حالا هر کسی تا به آخر عمرش مشغول اثبات خداییت خیش است به دیگران. این اشتغال همان راز استمرار بشر بر روی زمین است. این است یگانگی. 23 به اضافه 1 به اضافه 0. اگر خود مسخرگی نمی بود، همه خودکشی می کردند. این است یگانگی. 24 به اضافه 1 به اضافه 0. دو دسته از مردم کشته می شوند:
دلقک ها و جدی ها. این است یگانگی. 25 به اضافه 1 به اضافه 0. بیچاره ترین انسان ها ناجی می شوند. این است یگانگی. 26 به اضافه 1 به اضافه 0. فقط مسیح ها و چنگیز ها محبوبند. این است یگانگی. 27 به اضافه 1 به اضافه 0. درست ترین نظریات و باورها همانا قدیمی ترین و جاهلانه ترین آنهاست، مثل مرکزیت زمین در عالم هستی. اگر هیچ موجودی جز انسان در جهان نیست که ستارگان را تماشا کند، پس زمین مرکز عالم است. این یک مرکزیت روحانی وجودی است. این است یگانگی. 28 به اضافه 1 به اضافه 0. وقتی که به جهل خود درباره چیزی معترف می شویم، به تازگی در سرآغاز معرفت قرار داریم. این است یگانگی. 29 به اضافه 1 به اضافه 0. به راستی دوزخی جز بی معرفتی نیست. علی علیه السلام. ولی با معرفت بودن هم بهشت نیست، بلکه برزخی لامتناهی است و مردمان در حال اشتغال را ترجیح می دهند، زیرا بهشت نیز چیزی جز بیکاری و بیاری نیست. پس بهشت اکثر مردمان دوزخ است. این است یگانگی. 30 به اضافه 1 به اضافه 0. علما همواره یک مرحله عقب‌تر از جایگاه خود قرار دارند و عوام یک مرحله جلوتر از خویشند. عوام سپر بلای علمایند و موشهای آزمایشگاهی آنهایند که دمهایشان به نخی بسته شده و در سوراخ موش علما کنترل می شوند و برایشان غذا می آورند تا کاملا پروار شوند. آنگاه به واسطه این موشهای آزمایشگاهی خورده می شوند بدون آنکه کسی بفهمد. این است یگانگی. 31 به اضافه 1 به اضافه 0. عشق و عقل فقط نمایشی کوتاه برای همسر است و نمایشی بس شاقه. لذا عمر زناشویی ها بس کوتاه است، الا اینکه هر دو دست از عشق و عقل بردارند و فاسق و دیوانه شوند. این است یگانگی. 32 به اضافه 1 به اضافه 0. بشر در طی هزاران سال نمایش عشق و عقل و وفا و وجدان بالاخره خسته و هلاک شد و تصمیم گرفت مدرن شود. این است یگانگی. 33 به اضافه 1 به اضافه 0. هر شماره ای یکی ما قبل از آخر است. این است یگانگی. 34 به اضافه 1 به اضافه 0. هیچ کس نمیتواند به موقعش حرفش را بزند، زیرا زمان به آخر رسیده است، لذا هیچ کس حرفی نمیزند الا اینکه نادم می شود. و این است که همه حرفها مسخره است و جز حرفهای مسخره یا طنز شنونده ای ندارد. این است یگانگی. 35 به اضافه 1 به اضافه 0. راست ترین حرف ها بیخاصیت ترین و منفعل ترین حرف هاست. این است یگانگی. 36 به اضافه 1 به اضافه 0. آن که دروغ میگوید نیز به واسطه رسواییش صادق است. این است یگانگی. 37 به اضافه 1 به اضافه 0. هر عملی رسوا کننده خدا نبودن بشر است. بدین گونه خدا شناخته و معرفی می شود در بشر. این است یگانگی. 38 به اضافه 1 به اضافه 0. هر چیزی که وجود دارد می تواند به فکر آید و هر چی که در فکر هست وجود دارد.
ولی همه چیزهایی که وجود دارند به فکر نمی آیند الا در ایده عدم مطلق. پس هر چیزی که به فکر می آید در آیینه نسبتی از عدم است. فکر کامل وجود کامل را می یابد در عدم کامل. این است یگانگی. 39 به اضافه 1 به اضافه 0. مغز قلمرو به وجود است که به عدم می رسد و دل قلمرو به عدم است که به وجود می انجامد. این است یگانگی. 40 به اضافه 1 به اضافه 0. فقط آن که می میرد زندگانیش باور می شود. فقط آن که قبل از مرگش مرگ را با تمام وجود برگزیده است در حیات دنیا باور می شود. این است یگانگی. 41 به اضافه 1 به اضافه 0. آن که عاشق باشد فراق می گزیند و به جهنم می رود همچون ابلیس. این است یگانگی. 42 به اضافه 1 به اضافه 0. کسی که خودکشی می کند کسی را سراغ دارد که می داند با این کارش او را دوست خواهد داشت. این است یگانگی. 43 به اضافه 1 به اضافه 0. یگانگی همواره واقعیت بیرونی دارد، مثل هر چیز واحدی که وجود دارد. دوگانگی قلمرو به فهم یگانگی است. این است یگانگی. 44 به اضافه 1 به اضافه 0. فقط 0 و 1 وجود دارد که باطن و ظاهر همدیگر است. مابقی اعداد مانع بی نهایت هستند تا یکها را معین کنند. این است یگانگی. 45 به اضافه 1 به اضافه 0. اگر شمارش نمی بود انسان در بی نهایت گم و نابود می شد. اعداد ناجی انسان در بی نهایت هستند. هر عددی یک ناجی است و فقط یک عدد است. این است یگانگی. 46 به اضافه 1 به اضافه 0. فیثاغورس هر شیئی را مترادف و جمال یک عدد می دانست و این عشق به اعداد و ریاضیات هرگز در هیچ بشر دیگری رخ نداد. ولی او رسیدن به چنین علمی را مستلزم سالها ریاضت و سکوت می دانست و گویی خودش نیز بر همین اساس به چنین رازی پی برده بود. این مرتاض بر اساس ریاضیات را بنا نهاد و پدر تمدن علمی بشر شد، تمدنی ضد ریاضت. این است یگانگی. 47 به اضافه 1 به اضافه 0. ریاضیات که پدر تمدن علمی فنی بشر است بر دو فرض محال یعنی 0 و نقطه پدید آمد که طبق تعریفش اصلا نمیتواند موجودیت داشته باشد. پس کل تمدن بشری مخلوق عدم است. پس کل جهان هستی نیز از عدم است. این است یگانگی. 48 به اضافه 1 به اضافه 0. آیا فرق چیزی که هرگز وجود نداشته است با چیزی که وجود داشته و اینک وجود ندارد در چیست؟ اولی وجود عدم است و دومی هم عدم وجود است. عدمی که وجود را پدید آورده و وجودی که عدم را. این هر دو یکی است. این است یگانگی. 49 به اضافه 1 به اضافه 0. کسی که به عدم خود افتخار می کند یعنی خدا و کسی که به وجود خود مفتخر است یعنی خود. این هر دو یکی است. این است یگانگی. 50 به اضافه 1 به اضافه 0. مترادفترین معنای جاودانگی همانا نابودی است. این است یگانگی. 51 به اضافه 1 به اضافه 0. درک و احساس یگانگی فقط و فقط در انطباق معنای بود و نبود است. بود نبود،
این است یگانگی. 52 به اضافه 1 به اضافه 0. خوش بودن با درد، غنی بودن در فقر، جهان بودن در تنهایی، زنده بودن با مرگ، عاشق دشمنان خود بودن، هیچ بودن در همه چیز و خدمتگزار قاتل خود بودن. این است یگانگی. 53 به اضافه 1 به اضافه 0. آنکه یگانگی را فهم و تصدیق کند میتواند خودش را فهم و تصدیق کند و یگانه باشد. در غیر این صورت دوگانه است در هیکلی یگانه. این است یگانگی. 54 به اضافه 1 به اضافه 0. آنکه یگانگی را نمیفهمد اصلا نمیفهمد و لذا یگانه نیست، یعنی وجود ندارد، زیرا وجود همان یگانه بودن است و یگانه بودن همان وجود داشتن است و وجود داشتن همان یگانه فهمی است. به غیر از چنین انسانی هیچ انسانی دیگر وجود ندارد و نیز همه اشیای جهان هم فقط معنای یگانگی هستند و نه وجود یگانگی، معناهایی که مخلوق انسان یگانه فهم هستند. پس انسان یگانه فهم خالق موجودات است، موجوداتی که معانی هستند و معنای وجودند و نه موجودیت آن. این است یگانگی. 55 به اضافه 1 به اضافه 0. انسان به میزانی که نابودی خود را فهم و احساس می کند وجود می یابد. پس انسان محصول درک یگانگی وجود و عدم است. این است یگانگی. 56 به اضافه 1 به اضافه 0. هر چیزی به علاوه خدا و به علاوه عدم چیزی است. این است یگانگی. 57 به اضافه 1 به اضافه 0. آنکه خودش هست نیست، خدا عدم است. این است یگانگی. 58 به اضافه 1 به اضافه 0. کسی که فنا را دوست نداشته باشد خدا را دوست ندارد و از خودش نیز بیگانه و بیزار است. این است یگانگی. 59 به اضافه 1 به اضافه 0. عاشق زالوست ورنه دعوی عشق نمی کرد. عاشق فارغ و فارغ است. این است یگانگی.